من 10 سال شده اینجا میوگی میفروشم. هیچ کس شکایت نکرد. برای شکایت کردن دیگه جای شکایت میکنی. ولی گریه نبود. گریه همه طبیعی نبود. من روزی آخه گریه باشد حاضر ما دوام دارد این سرمای اسمه ها می رود. درود با شما دوستداران، هواداران، اخلاصمندان صنعت و فرهنگ، خلاص نفرانی که دوستداری برنامه‌های تلویزیونی سینما هستید. این برنامه نورافکن است. در هفته جدید پیشنهاد شما با بخش و سوژه‌ها صحبت با شعرهای شناخته هنر و ایجاد. خوب بینندگان عزیز و ارجمند، هزل و شوخی، سرود و موسیقی و سوژه‌های جالب و رنگین تنها در برنامه نورافکن و تلویزیون سینما خواهد بود. خب آغاز می‌نماییم برنامه نورافکن رو و مهمان برنامه ما هستند. البته حالا نآمدند. اگر حالا معرفی نماییم نآیند باز خوب نمی‌شود. از این رو ما بهترش همون زمانی که آمدن بعد معرفی می‌نماییم. الان رسیده اومدن. انا مهمان برنامه ما اومدن. با مهمان برنامه ما من فکر میکنم که روی اینقدر انتظاری هستند. خب مرحمت بشینید بعدا ما مهمان رو خیلی انتظار شدم. قریب بود که ما رو با مهمانی دعوت میکرد. مرحمت مرحمت شما میگویم شما رو، ولی سبب دیر کردن رو نخست برای ما بفهمونید. برای چی شما دیر کردید با برنامه نورافکن؟ ما الکی برنامه رو آغاز کردیم. خب خانم سرویناز رو خیلی انتظار شدم. فکر میکنم زنها همشون همینگونه هستند، دوست می‌دارن که کسی براشون انتظار باشد. خب اول اینکه مهمان پیش از من اومده بود، ولی از سببی که سرویناز یوسفی خیلی تغییر یافتن، خیلی زیبا شدن، جوان شدن، قریب بود که نشناسم. و خب سبب دیگر این بود که خانم سرویناز یوسفی قریب بود که ما رو به مهمانی دعوت کند. بله، چرا نرفتی؟ شاید دفعه دیگر، چون که اینجا ما نمیتونیم بیننده ها رو انتظار کنیم، زیرا برنامه الکی شروع شده بود و ما دیگه وقتونه تو یک بار در فکر برنامه نورافکن هم بوده ای؟ بله من در فکر برنامه هستم. از مهمونی دست کشیده. واقعا برنامه امروزه نورافکن خیلی هم جالب خواهد بود، زیرا مهمان برنامه ما نفری هستند که خیلی هم چهره زیبا دارند و صدای خوب و شنیدنی نیز دارند. در برابر این خیلی هم هنرپیشه خوب هستند و مهارت اکتریسگی دارند. پس بینندگان عزیز، امروز در صحنه هنر سرویناز یوسفی هستند، مهمان برنامه نورافکن. سلامت باشید. بار دیگر خوش آمدید میگویم شما رو. و این زمان در استودیوی تلویزیون سینما هستید، چی تاثیرات دارید؟ سلامی درود خوش رو به همین تماشابینان تلویزیون سینما، به کارمندان، به مخلصان عزیزم برسانم و بسیار مینداره خوش رو به شما بیان میکنم که همین گرچند که اگر که ما سخن شما رو رد نکرده به اینجا مثلا قدم گذاشتیم، لیکن به شما نیست تشکر که ما رو یاد میکنید و از حال و احوال ما خبردار هستید و ما رو به چنین برنامه ها جالب و تلویزیون تکلیف می. خب دوستان عزیز، ادامه دارد برنامه نورافکن و چنانه که بیننده های ما میدونند ما بخش داریم با نام سوال ریزه ها که عبارت یافته از سوال های بسیار هم شوخ جالب. چنانه همکارم اکبر گفت سوال ها هزل آمیزند، شما هزل و شوخی رو البته میپذیرید و امیدوارم باعث ملال شما نمیگردد اگر سوال ها کمی شوخی آمیز نیست هستند. راست است که همان روزی که شما جورابی دریده میپوشید به مهمانی دعوت میشوید؟ بله. هنگامی که به مهمانی رسیدم، اول که جورابام هم یک کشم درون یادم سیتکای روی خود میگیرم اونجا میمونم. اومد همین حالت زیاد رخ میدید؟ با شما با جورابی دریدگی نه راستی پیش از آن همین جمع آمدن یا جورابی دریدگی داشتم. حالا معلوم شد سبب دیر کردن سرویناز. بله خود به سوال دوم میگذاریم. خیلی هم میگویند تا اینکه طفل خواند و صاحب هنر شود، استاد مهربان او خون جگر شود. تا زمانی که شما سراینده شدید و صاحب هنر شدید، استادتون رو خون جگر کردید؟ نپرسید، استاد من دیگه دیده نمیشود. فکرم چقدر موی سرشون ریختن. تماما موی سر ندارد. یعنی نشونه به موی سر بودن این خون جگر شدن است. وقتی که به صحنه میبروید
ба фикратон ба сару либосатон аҳамият медиҳанд ва ё ба сурудатон? گمان میکنم که اول با سر لباسم امروز خیلی کرتا پوشیده بود میگن یا اینکه دوباره اگر هوای کرتا بپوشم میگن که این دیگه کرتا نداشته باشه. برای اومد کردن کارتون قیافه جدی کمک میرساند و یا چهره خندان؟ گمان میکنم که قیافه جدی. خب سوال دیگر دلر. در صحنه از مخلصان بیشتر کفکوبی انتظارید و یا گل؟ یا هر دو. نه کدومشو بیشتر؟ باید یک تاشو انتخاب کنید، شما نمیشود این خیلی. راستشو بگید فقط. راستشو بگید. زیرا نفرون که در کنسرت‌های شما بودن الکی میدونن. نه راست دیگه کفگوبی خوبتر است. زیرا که انمون مخلصانی هم که هستن که مثلا که انمون هموقع پول یافتند و چیپته خریدند ندارن انم که شرایطی که گل خرند انمون یک درآمدشون هم کف زدنشون کفایه است. نه است که این خیلی است که بسیاری هنرمندان وقتی که گل هدیه کردن نمیشد از جانب هوادارانشون فکر میکنن که سرودشون خوب نبود یا اونقدر این سراینده رو دوست نمیدارن یا که نفرانی که پشت پرده هستن سراینده‌های دیگر برای اونها باشد گل دسته ها نگاه میکنه در دستشون. اگر که گل دادنی هم باشد از این سپس ما میگم که انمون گل رو آخری انمون سرودتیان که ما دم زمین نمونم و یک قطیم برام همراه خون. هنگامی ثبت کلیپ ها راست است که از آغازخوان دیده به هنرپیشه کینو تقلید میکنید؟ خیلی وقتی که انمی ثبت انمی کلیپ ها میشد انمی رژیسورها هم که میگفتن که با مقصد که با من عذاب نمیکشند در انمی ثبت کلیپ. ما هرچند مشاهده میکنیم شما چقدر میخیرونید در انمی صحنه ها و من موزیک کرشمای تاجیکو نمیکنید؟ چرا در دیگر این مملکت ها میتوانند که یک هنرمند هم روی شود هم در نقش بازی کند هم در سینما چرا ما نمیتوانیم؟ ما از چیکار؟ وقتی که هنر داشته باشی چرا یک زند چیل هنر کم گفتیم. از ماهیچه طلایی بیشتر آرزوی زیاد شدن توی ها رو طلب میکنید و یا تالاری پر از مخلص رو؟ بگذار توی باشد. خب کندلر سوال باید. تمی صحت باشد همش می شود. نه من میخوام جواب بیام. یا با تو راستش رو بگید توی و یا تالاری پر از مخلص. هنگامی که تالار پر از مخلص شد توی های هم زیاد می شوند. مخلصان میبینند و میشین. نه من قانع نشدم. شما یکون جواب بدید که من قانع شوم. توی ها را راستش رو. سوال دیگر وقتی خوراکتون میسوزد خودتون رو گناهکار میحسابید و یا تفتون رو؟ میبینم که هیچ کس نه تفتان رو گناهکار میحسابم نه خودم رو الکی خوراک سوخته رو تیز میپرتویم با پرتوگو از نه بکنید که کسی نفهمد نبینم. وقتی خوراک میبیارید نزد اهل اویلا میگذارید سر دست سرکن و خوراک شما سوخته است خیر کنی من بینم که قیافه شما چگونه میشد وقتی که شوهرتون میگوید این خوراک سوخته است کو و یا مادر جان خوراکتون سوختگی کو من نمیخورم. نه بچه چی بهانه میکنه؟ با عادت کردگان همه چی میخورم. من خوراک پختت که بغیر از گربه کسی نخورد. بغیر از گربه همه خورد. ولی گربه نخورد. درست است که به هنرپیشه معروف هندوستان کاجیول بخیلی دارید و خودتون رو در نقش بازیده او مناسب تر میدونید. اگر من میبودم از کاجیول هم بهتر بازی میکردم. میگفتید بسیار هنرمند خوب است و نمیدونم حتی بسیاری کسان هم میگویند که با اون مانند استی؟ بله بله ما از به همین خاطر این سوال رو برای شما ترتیب دادیم. همین خاطر با شما دادیم. جواب و در کلیپاتون خوبترم البته چرا نه خوبترم میتوانم که نقشه رو آفرم. خوب از یگان فیلم مشهور کاجول شاید کمی نقش اجرا میکند. لحظه گریه‌اش رو البته کدوم فیلم رو به یاد بیارید؟ لحظه ویدیو با دوست داشته است که مثلا وای میره و شما دیگر امکانات داره او رو ببینید گریه میکنه من هم زندگی تو هستم همین حالت همین حالت با زبان تاجیکی بگذار تاجیکی باشه. بعد 10 سال برگرده. ما تصور میکنیم که الکی این فیلم رو ترجمه شده است. برام خب رفتیم. جانم عزیزم میخواستم پیش از رفتن گویم که من شما رو به نهایت دوست میدارم و
هیچگاه فراموش نمی‌سازم. ولی گریه نبود. گریه همه طبیعی نبود. من روزی آخه گریه باشد حاضر ما دوام دارد این سرمای اسمه ها می رود. شاید مهمانی برنامه ما همون سروده که در فیلم اسیرای قفقاز سروده شده است. شاید شما کمک میکنید در چرا نه البته ما تنها همین رو کمک میکنیم که از اون که رستم نیستن حالا که رفتن موسیقی رو لیکن ما هنگامی خوردی تماما دیگه خیلی میسرودیم انا این آهنگ دو چگونه بود آن سرود؟ Шурик залез на крышу и кричит ура. Позовите Нину, Нина моя жена. Нина, пошли в кино, Нина, купи вино. Нина, пошли в кишлак, Нина, садись в шаг. Рай, рай, خوب مسرور شاید به بخش دیگر میگذارم. بخش صحنه هنر البته. بله. خوب در این بخش سرویناز یوسفی باید که مهارت اکتریسگی خود رو نشان دهد. شروع میکنیم از انتخاب شما. بله مسرور با شما کمک میکنم. مرحمت کدومش رو شما انتخاب بکنید. من نفهمیدم چرا شما محض یکم سوال رو انتخاب کردید؟ شاید شما پیش از ثبت برنامه این سوال ها رو دیده باشید. نه نزدیکتر بود دیدم خیلی خواست. خوب مسرور چرا در فکر فرو رفتی؟ فکر میکنی که از اجرای نقش خانم نمیبراید؟ شما اگر حرکت کنید این نقش رو خوب بازید شما رو البته یگان کارگردانی مشهوری توجیه به فیلم دعوت بعدا میدهید گناه نقش باشد. این از شما وابستگی دارد. توجه نمایید نقش زنی رو بازی نمایید که برای ماشین خریدن از بانک قرض گرفته است ولی مهلت پرداخت گذشته است و به او مسئولین بانک زنگ میزنند. خوب تصور کنید که به شما زنگ میزنند زنگ میزنند ولی اون وقت پول ندارید شما و میگوید که پول رو بیار. میگذاریم به اجرای نقش. آماده هستید؟ آماده باشید. تصور کنید که الکی به شما زنگ زدن. سلام علیکم. و علیکم سلام. شما در یاد دارید که چند قدر پیش از ما قرض گرفته بودید و قرض رو کی برمیگردونید؟ اکا جان باور کنید همین قدر وضعیتم وضبین وضعیت مالیم در خانه چقدر پرابلم های جدی دارم نمیتوانم لیکن میفهمم این بانک است باید حتما سپرم التماس کم یک بر من وقتیت مهلت دهید خواهش میکنم بیاید به خانم حتی نانی خوردن ندارم کودکایم تماما نانی خوردن ندارن. آخه ما نمیدونیم این بانک است و پول رو گرفتید باید برگردونید چه خیلی میشود؟ نمیخواید بیه ماشینتون رو گرفته برید. بهترین بود در اجرای خانم سرویناز یوسفی. فکر میکنم مهارت خوبی هنرپیشگی هم دارند. شاید از اینجا برآمده روز شما رو به اون کینو دارم. شما راه یافتن نمیخواهید با سینما و کینو؟ اصلا ما سلسله فیلم ها به نوار گرفته ایستادیم تای روزهای خیر که در ماهای نزدیک روی نوار می آیند و شاید شما رو در یگان نقش دعوت کنند. برای همین برنامه نورافکن امکانی خوب است برای معرفی و پیشنهادی هنرپیشگیات. خوب مرحمت کارگردان ها آماده باشید توجه نمایید یک نقش دیگر را اجرا میکند سرویناز یوسفی. مرحمت بگیرید. کدام سوال رو میگیرید؟ خوب فکرتون چی است؟ خیلی هم نقش جالب است. انیخ که بعد از اجرای همین نقش به یگان فیلم دعوت میکنند سرویناز یوسفی رو به شرطی که از عهده‌اش برآید. خوب آماده باشید. نقش فروشنده را بازی کنید که محصولات شما را مشتری از سبب پس بودن صفتش برگردانیده است ولی شما قبول نمیکنید. ما مشتریان شما هستیم. باید ما نزد شما نوبت استیم. شما کاری کنید که ما نزد شما رو بیاید شفتالو ارزان شفتالو بهترین شفتالو شیرین با مزه از این باغ‌های خودمون بیاید. در همین وقت ما نوبت استادیم در همین وقت مشتری باری پسیفت رو برمیگردونیم. اکا جان یک طرف استید یک طرف استید. اپا شما ماده چی دادین اخیر؟
шафтолиҳотон ҳамаш пусидагӣ. Ман аз болои шумо шикоят мекунам, шумо чаро бо муштари ин гуна ҳарф мезанед? ба гуҷои мерави шикоят мекунӣ, шикоят кардан гир. Рав, ин шафтолиҳои ман не. ин хел намешавад, ман ин хел намегузорам. Шумо чаро муштариро фиреб медиҳед? Ман дигар ба ин бозор уман намеоям ва аз шумо дигар маҳсулот намехарам. Ман 10 сол шида инҷа мевагӣ мефурӯшам. Ҳеҷ кас шикоят накард. Бара шикоят кардан гида ҷои шикоят мекунӣ. توبه کردن این تماما با سوداگران هم حرف زدن نمیشود. آخر مشتری اینجا شما یک بار خودتون رو نگاه کنید چه خیلی گام میزنی اول خودت بعد گام زنی خیلی. چه خیلی گام میزنی خیلی همین موقع. خب پجان شفتالوهای ویرانه من بار کرده شما. هیچ بار نکردم شفتالو کی کجا خریدی اومدی بودن کلمه زده استی. برای همون یک گرفتی به هم بتش. نخریده که شفتالوش ویرانه نخرید. این مردم هیچ کیه؟ این همین یک سال همین گردی بازار ما میگرده. همون منم خیلی میکنه. همون همین سوداگرای هم بیزار شدیم. از هفته شما با فکرم در گذشته شفتالو فروش بودید. در همین تلویزیون سینما شفتالو فروش هم شدیم. اصلا دعوت شما به این برنامه با خواهش دوستانتون است. مخلصان شما است. زیاد خواهش کردن که ما در برنامه نورافکن مهمانی نوبتینه خانم سروینوز یوسفی باشند. برای شما انتخاب پیشه سرایندگی توصیه نزدیکان بود و یا واسطه دیگری هم موجود است که برای بیننده ها و ما میگویید؟ بله، عموما چگونه وارد گشتید به دنیای هنر و صنعت؟ راستی اکثریت هنرمندان فقط یک گپ دارند. مثلا میگن که از آوان خوردی در دیرم جو بود. یکی من نمیتوانم این سخن رو گفتن زیرا که در آوان خوردی بسیار آرزوها داریم. مثلا من میخواستم که حقوق شناس باشم. حقوق شناس باشم، بعداً یکم صاحب کار خوب باشم که یک پول خوب دریافت کنم. مثلا یکم تجارت‌های خوب داشته باشم، بسیار آرزو میکردم. لیکن در عائله ما قریب همه زن و مرد با واسطه همین دایره اکاردیون و دوتار سرود میخواندند. مادرم باشد با خاله هایم در بعضی همین عروسی زنانه سرود میخواندند. و هنگامی که در خانه یکم باز میشد، یکم معرکه میشد، همه سرود میخواندند. بعدا من کم در پیش آمده همراهشان میخواستم که دویم آواز رو گیرم. راستی ما رو پیش میکردند. بهتر شده رقص کن، خوبتر میرقصی. آوازی خوب نداری برام پیش میکردند. بعد می خیلی استاسته بعد ختم مکتب به همین دانشگاه دولتی تاجیکستان حجت‌های خویش را سپردم. یعنی حضور دانشگاه ملی تاجیکستان؟ بله، به حیث روزنامه‌نگار. نه. یعنی ژورنالیست شدن می‌خواستم. فراموش نسازید در برنامه سراینده بودن هم پیشه ما نیز هستند. یعنی امروز صحبت نه اونقدر عادی خواهد بود. بله. بعداً الانجا من کم کم نمیدونم اونها رو دو بیتی گفتن ممکن باشد یا اینکه شعر گفتم ممکن باشد می نویستم. شوق شعر نویسی داشتم. بله، شوق داشتم، قلم به دست می گرفتم و خیلی وقت هنگامی که اومدم به همون سال 2000 بود به فاکولته ژورنالیستیک به روزنامه‌نگاری اومدم. بعدم اونجا مثال بسیار میگفتم هنگامی که ما یک جای همه با هم سبقمون در وقتی که خیلی درس بدیم میگفتم که من میخوام که آوازخوان شم. نمیدونم از چی باشد که آسته این در دلم جا شد. دیدم که در خانه هم سرود میخواندن، ما رو پیش میکردن، نمیموندن و من همیشه به خودم مقصد گذاشتم که من به شما نشان میدم. رسالت هنرمند رو در چی میبینید؟ راستی هر یک هنرمند کسی که نباشد خواستن خامد گمان میکنم که اول باید خاکساری رو پیش نماید. وقتی که انسان زمینی باشد، وقتی که هنرش اصلی باشد، وقتی که به صحنه مثلا بسیاری هنرمندانی هستند که وقتی هنگامی که رو به صحنه میارند شاید که فکری مبلغ میکنند که ما باید چند مبلغ به دست بیاریم، اما گمان میکنم که وقتی که فکری مبلغ رو میکنی راه صنعت رو آنقدر درست پیش نمیشود کرد. یعنی هنرمند باید همیشه در فکر رشد هنر باشد. واقعا صنعت قربانی میطلبد و به خاطر جالب گردیدن برنامه اگر یک سرود رو بشنویم و بعداً
و دیگر بخش‌های جالبی برنامه بگذاریم. حتما خیلی خوب خواهد بود. کدام سرود رو پیشنهاد میکنید شما؟ هر چی که شما خواهید. مثلا کدام؟ پروا مکن ای جان و دلم گیردی سرت گردم قربان سرت شاید گردم. که باشن نفرانی که در همین استودیو که البته این گیتار نوازی شما نمیتوانید البته. راستی نه. ما البته از هفته گذشته تجربه داریم که دلیر و اکبر نمیتوانند نواختن. من نیز نمیتوانم نواختن. خب متاسفانه مهمان برنامه ما نیز نواخته نمیتوانند. خب ولی مشکلی حل می شود. خیلی با کدام راه آخر ما البته سرود هستیم. رستم جان در تلویزیون سینما فعالیت میکند که به نهایت خوب مینوازد. این از خاطر من گیتار رو. برآمده بود. کمپوزیتور سراینده اومن اوسخون نوازنده رستم جان حضور دارد. دعوت میکنم. مرحمت رستم. بگذار خوش آمدی رستم جان. مرحمت بیایید. مطری میخواد چنگ میگیرد و سر آن همین اسباب موسیقی نخون میزند. ولی سرود رو معین نکردم. سلام رستم جان. راستی من رستم متخانوف رو چندین سال است که میشناسم و همچون یک آهنگساز، یک آرنجروشکی خوب و در بسیار سرودهای هم نیز در همین استودیو رستم جان ثبت شدند. گمان میکنم که با سرودهای هم شناس هستند. با قدر امکان نواخته میکنم. اگر که یاد داشته باشن همون سرودی از 1001 شب. از 1001 شب یاری من کو، یاری رازدان در کناری من کو. از 1001 شب یاری من کو، یاری رازدان در کناری من کو. کو زلیخا کو چو مجنون، یاری لیلا در دیاری من کو. کو زلیخا کو چو مجنون، یاری لیلا در دیاری من کو. زلیخا زلیخا عزیزت کجا هست، همان عاشق پاک یوسفت کجا هست، کجا هست کجا. جگر سوخته شد خطا شد تو. از 1001 شب یاری من کو، یاری رازدان در کناری من کو. تشکر زیاد میگیم بر رستم جان که خیلی هم خوب نواختن. البته موسیقی نمی بود باز شاید اینقدر سرود زیبا نمی برآمد. همین طور نه بچه‌ها؟ تشکر زیاد رستم جان. خوش آمدید. رستم جان خوبتر میشید که از ما دورتر نمیشیدی و باز بگمونم که سرودهایی هستند. بله با یاردم شما. بله از استودیو بیرون نشوید زیرا احتمال هر دفعه دعوت کردنتون دور نیست. خب یک چیز رو میخواستم از خانم سریناز یوسفی پرسم. در آینده همین خیلی شود که بین انتخاب صحنه و انتخاب اویلا مثلا شرط گذارند و برای شما گویند که یا صحنه یا اویلا رو انتخاب کنید. یعنی اگر صحنه رو انتخاب نکنید از مخلصان دور میشید و اگر اویلا رو انتخاب نکنید شاید از نزدیکان دور میشید. خب برای من بسیار عجیب است که چی رو انتخاب میکنید؟ بهتر از همه عزیزتر چی است برای شما؟ برای هر یک زن اویلا در جای اول میستد و از یک دیگر فهمی هم وابستگی زیاد دارد. تا حال این مانی ها بین من و شوهرم نشده است. زندگی پستی و بلندی ها دارند و رفته و چونین انمین مثلا درخواست شود از طرف جانب اویلا که من انتخاب کنم. گمان میکنم که مخلصان هم را درک میکنند و من البته اویلا را انتخاب میکنم. سمای صاف و پر استاره خواهم، دلی گرمی چو آتش پاره خواهم. سمای صاف و پر استاره خواهم، دلی گرمی چو آتش پاره خواهم. برای ملت فرزانه خویش وطن داری در این سیاره خواهم. وطن وصلی تو را همواره خواهم. با همین تاثیرات نیک با یک جهان امید و آرزوهای نکو که هر یکی ما و شما بگذار با کارهای سازندگی و بنیادکاری در رشد و پیشرفت این وطن بهشت آسا سهیم باشیم. برنامه امروزه نورافکن را به فرجا میرسونیم. بله یادآور میشویم بینندگان عزیز با شما بودیم ما راویان برنامه مسعود عبدالستار، دلیری حسن زوده، اکبر شایروف و همچنین مهمانی زیباترین برنامه امروزه نورافکن سرویناز یوسفی.
ҳамеша бо телевизиони синемо бошед ва барномаҳои ҷолиб ҳар ҳафта ҳар рӯз шуморо интизор ҳастанд ва бо анҷом ёфтани барномаи нурафкан ин оғози барномаҳои ҷадид дар телевизиони синемо аст. бале шабакаи моро тарк насуз. хайр хайр. سمای صاف و پر ایستار خواهم دل گرمی چو آتش بار خواهم سمای صاف و پر ایستار خواهم دل گرمی چو آتش بار خواهم برای ملت فرزانه خویش وطن داری در این سیاره خواهم وطن اصلی تو را هموار خواهم